سنگ دقاقی هم به عبارتی دقاق شاعری بوده و اینجا هم باز یه قبرستون محلی بوده. یه زمانی اومدن به اصطلاح کف کوچه رو بعدن سنگ فرش کنن، یک سنگ قبری توش پیدا کردن و میگفتن اینجا سنگ دقاقی. دقاق حتما یه شاعری بوده، ولی من توی این کتابی هست به نام هزار مزار اسمی از این ندیدم که به عنوان دقاق بشه، نه اسمی ندیدم، ولی هست. من همونجا باز یه امامزاده هست به نام شاه دولت علی بهش میگن که قبرش هم هست و مردم هم زیارت میکردن هم نماز میخوندن توش و همین که مدتی به عنوان مکتب خونه بوده. مکتب یا هم کتو به قول معروف شیرازی هم میگن کتو. بچه ها میمدن اینجا قرآن و درس های دیگه میخوندن. بعد مراسمات مذهبی مثلا ماه محرم کجا برگزار میشد؟ ماه محرم؟ آره تو خونه‌هایی که ماه محرم به صورت خاصی نبود. یا تو هم مسجد سید ابوطالب بود که دسته سینه زنی جمع میشدن، از این کوچه میبادن میرفتن باغ قوام، از طرف کوچه قوام میرفتن برای شاد شدن. نه همین مغازه اینجا بنام یه مومنی بود، میوه میفروخت، چیزای مختلف میوه جات اینجا بودم اینجا. درست. دادم. بنام مغازه مومن. نه همش خونه های قدیمی شخصی بود. این به همین فرم خودش بوده. این خونه که سکو داشت به نام پسین گذاشته اسمش. این کوچه را میگفتن کوچه شمشیرگرا. اینجا شمشیرگرها بالا نگاه کنیم. جدید شده، خیلی قشنگش کرده. کوچه شمشیرگرا. اینا شمشیر و ابزار آلات مال اسب و چیزا درست میکرده. از همسایه‌ها کسی کوچه مال آقای خلف بگی بود. درست. استوار ارتشی بودن. خلعتبری؟ خلفبری. پسرش هم کلاس من بود، شد خلبان. خونه آقای سلطانی اسمش بود. درست. این کوچه هم یه این هم به فرم جدید درست کردن. این در حیات خیلی بزرگی بود، مال خونه را نداشت. ما میگفتیم خونه حاجی کوچکو. تعظیم میذاشتن، مراسم عزاداری ما محرم اینا توی همینجا. حالا شده اقامتگاه بومگردی. ما خب بریم سر اینا. بریم پایین. آره بریم پایین. حتی خونه خیلی بزرگی بود. درست. در حیات بسیار بزرگ توش اسب تاخت میکرد. درست. تعظیم. همینجا. ولی بعد دیگه زدنش من کردن ترنجستان. من فرم قدیمیش از بین رفت. چند تا اتاق زیادی داشت، مثل
خانه قمر خانم یادتونه؟ بله. یه فیلمی بود که آقای کاردان سریال بود. دیگه اینا هم خونه شخصی بود، اینا من یادم نمیاد. این هم یه خونه کوچیکی بود، خانه علی بهش میگفتن. بله. مردکش بود. مردکش. تابوت و اینا و میترسیدیم از کوچه. خانه علی. تابوت بزرگ بود، مرده های مال اهالی میذاشتن بود، دوش میگرفتن میبردن. اینم دیگه این خانه پشت خونه ها همش به هم راه داشت. یعنی یه خونه که میرفت بالا خونه تا اون پایین راه داشت، تا هم کوچه گلشتپی اینجا. البته این خونه مال آقای نادری بود، یه استواری بود ارتشی قدیمی، منم نادری، پسرشون هم سرهنگ نادری بود که بادشاه شد. اینجا هم باز همینطور خونه آقای بود که پسر خالش شد سرهنگ. این خانه اینجا خانه شاعری بود به نام شعاع، یکی از شاعرای دوران پهلوی، دوران رضا شاه. دوران رضا شاه که تا زمان شاه خودمونم زنده بود، من دیده بودمش. اینجا شاعری بود به نام شعاع، دیوانش هم هست که حالا فروختنش شد چند تا خونه. اینجا هم یه خانه بزرگی بود، باز یه قسمتش طویله بود، همون اسبایی که گفتم تو اینجا نگه می‌داشتن. خانه دایی مادری ما بود. بریم اینجا سنگ دقاق برم بچون که بریم دیگه. یه قسمت یه خرابه بود تا یه مدتی بود، بعد کردن این ساختمون چون چند تا درخت به اصطلاح انار و نارنج و این چیزا بود که بعد ساختمون شد به این فرم داره. کوچه فعلی ها رو ببینیم اول. این هم کوچه فعلی ها هست، از اون برو یه بر همه رو دیگه کوچه فعلی ها. اوکی. از اون ور تا این ور کلا دیگه تمام این داخل ساختمون. هم بریم، داخل کوچه هم بریم، بعد برگردیم اینجا. داخل کوچه بریم بعد برگردیم. این هم کوچه فعلی ها بهش میگفتن. کوچه فعلی ها که اقوام فعلی که اصلیتشون کردهای کردستان بودن یا لرهای کردستان بودن که اینا همه فامیل بودن که از زمان خدمتتون که عرض کنم کریم خان زند اینها اومدن شیراز و در دستگاه کریم خان زند صاحب منصب و دستگاه و چیزا بودن. از جمله این خونه به نام اسماعیل خان فعلی، این خونه بالا پدر من بوده، منم صادق نجات که مادرم از فعلی ها بود اینجا هست. بعد دیگه کوچه ها همه شهر کلمشون به یک عنوان بود. یک کوچه به این صورت نبود، اولش گلی بود. وقتی زمستون میشد ما وقتی که کفشامون خراب نشه یه کفش های چرمی بود میگفتن گاله، لاستیکی بود میگفتن گالش میپوشونیم که کفشمون به اصطلاح گلی نشه. بعد سنگ فرقش که ما قلب سنگ گذاشتن، بعد از قلب سنگ دیگه اومدن آسفالت کردن، بعد از آسفالت هم به این فرم اخیراً درش آوردن. توی این کوچه هم بریم. این کوچه هم بریم. اینجا. این هم باز تمام این بر اون بر اینا همش فعلی ها بودن. این طرف کوچه های فعلی.
بعد یه فضایی هست اینجا تشریف بیارین. اینجا تاقی بود، اینجا یه تاق. یه تاقی بود درسته. به نام تاق حاجی قریب خان بهش میگن. حاج غریب خان. تا اینجا تاق. بعد تاق رو برمیشت. نه فقط یه در داشت، نه همیشه یه خونه بود. یه خونه بود. یه خونه بود، این یه خونه بود تا اینجا. در اصلی کوچه ای بود، خونه ای. اینم یه در اینجا بود، باز اینجا هم یه باغ بزرگی بود که ما از این خونه میرفتیم پشت بوم، میرفتیم تا پایین، میرفتیم درخت سیب طورش خوبی بود، سیب خیز میرفتیم سیب میچیدیم. اینجا یه فضایی بود، یه حوزه نبود، یه فضایی بزرگ بود که بچه ها میمدن اینجا تور والبال درست میکرد، والبال بازی میکردیم، فوتبال بازی میکردیم. بعد یه در بزرگ اونجا بود که ما خود به این ساختمونه خیلی بزرگ، این خیلی زیبا بود، همش پنجره خوب، همش خراب کردن. اونم خانه بود، من خانه آقای مازندرانی که ایشون هم توی بازار پارچه فروشی داشت، بزازی داشت. آقای مادر پسراش هم ماشاءالله همشون به مقامای خوب رسیدن، قاضی شدن و مهندس و کسا دیگه. اینجا هم که باز یکی از خونه هاش مال شوهر خاله من بود، بقیه‌اش هم مال پدرشون بود. بسیار. خب